Herkese selam. Bugün sizlere Anker FM hakkında bazı şeyleri söyleyeceğim. Podcast'inizi doğrudan telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan kaydetmenize ve düzenlemenize izin veren oluşturma araçları vardır. Yani Anker FM, yani podcast'ınıza kayıt yaparsınız Anker FM'de. Orada da hem yani telefonunuza indirirsiniz ücretsiz bir şekilde ve ücretsiz bir şekilde kendi şovlarınızı, programlarınızı, yayınlarınızı burada kaydedebilirsiniz. Onun için başlamaya hani para lazım değil, ücretsiz bir şekilde Anker FM uygulamasını telefonunuza indirin veya da Google'a Anker FM yazın, oradan kendinize kayıt oluşturun ve kendi şovlarınıza başlayın. به نام خدا با عرض سلام با مجموع خبرهای این ساعت از رادیو ترکمن FM با من ابراهیم حمیدی خوش آمدین. امروز چهارشنبه 12 ماه جوزای 1400 هجری خورشیدی. کار ترمیم پایه منهدم شده برق در ولسوالی قره‌باغ کابل آغاز شد. شرکت برشنا به رسانه‌ها میگوید که کارمندان تکنیکی این ریاست صبح امروز پس از مساعد شدن اوضاع امنیتی کار ترمیم پای منهدم شده برق در ولسوالی قره‌باغ ولایت کابل را آغاز نمودند. با گفته خوشحال صافی معاون ولتاژ بلند شرکت برشنا، در گام نخست تلاش ها بر این است تا با ترمیم دوباره پای برق منهدم شده لین برق وارداتی به گونه موقت وصل گردد. این در حالی است که شب گذشته در نتیجه منهدم شدن یک پای برق وارداتی در ساحه شینواری ولسوالی قره‌باغ ولایت کابل، برق کابل و ولایت دیگر قطع شده است. هرچند تا اکنون فرد یا گروهی مسئولیت این رویداد را به عهده نگرفته است، اما مسئولان در گذشته طالبان و دیگر گروه های تروریستی را مسئول این کار دانستند. دو انفجار شام گذشته در غرب کابل 10 کشته و بیش از 12 زخمی بر جا گذاشت. فردوس فرامرز سخنگوی فرمانده پلیس کابل میگوید که شام روز گذشته دو انفجار جداگانه در منطقه سرکارریز از مربوطات ناحیه سوم شهر کابل رخ داده است. با گفته وی هدف این انفجارها دو اراده واسطه نوع کاستر لینی بوده که در نتیجه آن 10 غیر نظامی کشته و بیش از 12 تن دیگر زخمی شدند. در همین حال گواهان رویداد گفتند که انفجار نخست حوالی ساعت 7:10 شام گذشته در جوار مسجد اهل بیت واقع حوزه سوم امنیتی شهر کابل رخ داد که یک موتر کاستر مسافربری هدف قرار دادند. در فاصله زمانی اندک دومین انفجار در همین منطقه به وقوع پیوست که هدف آن نیز یک موتر کاستر مسافربری بود. آنان همچنان آمار تلفات این رویدادها بیشتر از ارقام ارائه شده از سوی پلیس میگویند. پلیس کابل 12 تن را در پیوند به انجام جرم‌های جنایی در کابل بازداشت کردند. فرمانده پلیس کابل در اعلامیه گفته است که پلیس کابل با راه اندازی چندین عملیات 12 مظنون را در پیوند به انجام جرم‌های جنایی از نقاط مختلف کابل بازداشت کرده است. اعلامیه می‌افزاید که این افراد در پیوند به جرم‌های چون اختطاف، دزدی مسلحانه، مجروحیت، انتقال سلاح غیرقانونی، دزدی موبایل و فروش مواد مخدر از مربوطات نواحی 4م، 7م، 8م، 10م، 11م و 18م شهر کابل توسط پلیس شناسایی و بازداشت شدند. امرالله صالح معاون اول ریاست جمهوری پس از چاشت روز سه‌شنبه 11 جوزا با گلیس میچاو معاون دبیر کل سازمان ملل متحد در امور مسئولیت و امنیت دیدار کرده است. طبق اعلام دفتر معاون اول، گلیس میچاو در این دیدار گفته است که سازمان ملل به فعالیت‌ها و برنامه خود در افغانستان مانند گذشته ادامه می‌دهد. در اعلامیه دفتر معاون اول آمده است که معاون دبیر کل سازمان ملل متحد از حضور گسترده دفاتر سازمان ملل در افغانستان اطمینان داد و گفت که این سازمان به همکاری‌های خود با افغانستان ادامه می‌دهد. امرالله صالح معاون اول ریاست جمهوری از حضور و همکاری‌های سازمان ملل قدردانی کرده است.
سرپرست وزارت صحت عامه از افزایش مبتلایان به ویروس کرونا ابراز نگرانی کرده و گفته است که کمبود اکسیژن به مشکل جدی مبدل می شود. وحید مجروح سرپرست این وزارت سه‌شنبه شب 11 جوزا در فیسبوکش نوشته است که واقعات روز افزون کرونا سبب شده تا مسئولان وزارت صحت عامه شفاخانه دیگری را برای بیماران کرونا در شهر کابل اختصاص دهند. او گفته است که اگر شهروندان با ما همکاری نکنند به زودی شاهد یک بحران خواهیم بود. با گفته آقای مجروح همکنون کمبود اکسیژن آهسته آهسته به یک مشکل جدی مبدل می شود. منابع محلی ولایت بدخشان بر رسانه‌ها میگوید که 8 تن در نتیجه انحراف یک موتر از جاده در دریای پنج غرق شدند. نیک محمد نظری سخنگوی والی بدخشان بر رسانه‌ها گفت که این حادثه حوالی ساعت 8:30 روز چهارشنبه 12 جوزا رخ داده است. با گفته او یک موتر نو لندکروزر که از ولسوالی مایمی بدخشان به طرف فیض‌آباد مرکز این ولایت در حرکت بود در منطقه ریگروان ولسوالی مایمی از جاده منحرف شده است. با گفته آقای نظری در نتیجه این رویداد 8 تن از سرنشینان این موتر به شمول زنان و کودکان در دریای پنج غرق شدند. حمله بر کاروان قطعه 02 امنیت ملی در ولایت ننگرهار یک کشته و 6 زخمی بر جا گذاشت. کاروان موترهای نیروهای قطعه 02 امنیت ملی پیش از چاشت روز چهارشنبه 12 جوزا در ولایت ننگرهار هدف انفجار قرار گرفت. این رویداد در ناحیه چهارم شهر جلال آباد رخ داد. شاهدان عینی میگویند که در این انفجار به غیر نظامیان تلفات وارد شده است. عطاالله خوگانی سخنگوی والی ننگرهار گفته است که در این انفجار یک غیر نظامی که راننده رکشا بود جان باخته است و 6 غیر نظامی دیگر زخمی شدند. در مورد تلفات نیروهای امنیتی تا اکنون گزارش نشده است. یک منبع صحی نیز بر رسانه‌ها گفته است که 6 زخمی از این رویداد به شفاخانه منتقل شدند که همه غیر نظامیان بودند. وزارت صحت عامه آخرین آمار ابتلا به ویروس کرونا را روز چهارشنبه 12 جوزا اعلام کرد. طبق این آمار در یک شبانه روز گذشته 27 بیمار کرونایی در کشور جان باخته و 1118 بیمار جدید شناسایی شده است. وزارت صحت عامه در شبانه روز گذشته 4063 نمونه مشکوک به کرونا را بررسی کرده است. در شبانه روز گذشته 222 بیمار کرونایی نیز صحتیاب شدند. با ثبت این ارقام شمار کل مبتلایان به ویروس کرونا در کشور به 75144 تن رسیده است. از این میان 3034 بیمار کرونایی جان باختند. این بود مجموع خبرهای این ساعت که از رادیو ترکمن FM بر شما تقدیم شد. تا خبرهای بعد خدایا رو نگهدارتان.